afternoon. بعد از ظهر شما بخیر. It's very good to be with you again. خیلی خوشحالم که امروز هم با شما هستم. The first song that we sang today, I remember learning in Spanish many years ago. اون سرود اول رو که امروز خوندیم من یاد قبلا افتادم که همین سرود رو به زبان اسپانیایی تمرین So می‌کردم. perhaps you remember that I was in Colombia for a week just recently. همونجوری که برعکس یا من گفتن ایشون توی کلمبیا بودم برای هفته گذشته. And I was asking people here to pray for me that I would have the gift of tongues when I went back. و از بچه‌ای که اینجا بودن من درخواست کردم که برام دعا کنن که عطیه زبان‌ها رو بتونم دریافت کنم وقتی که برگشتم. So my 40-year-old Spanish worked quite well. My 40-year-old Spanish worked quite well. و اون برای اون 40 سال زبان یاد گرفتنم خوب بود. So I was speaking in Spanish continually. یاد گرفته بودم داشتم صحبت می‌کردم با اون زبان. With a little help from my friends. یکم کمکم می‌کردن. But when we began singing that hymn today, ولی وقتی که اون سرود رو شروع کردیم بخوندن I was able to sing it in Spanish while you were singing it in Farsi. من می‌خواستم به اسپانیایی رو خودم زمزمه کنم وقتی که شما داشتید. Because I have never heard that song in English. با اینکه اصلا تا حالا به انگلیسی آهنگ رو نشنیده بودم. Today we're going to pick up on where we left off last time. می‌خوام ادامه بدیم درسی رو که چند وقت گذشته شروع کرده بودیم. We want to talk about how can I make my life count. می‌خوایم راجع به این صحبت کنیم که چجوری میتونم تاثیرگذار باشم، زندگی من چجوری میتونه تاثیرگذار باشه. And we could ask, count for what? ممکنه شما بپرسید برای چی تاثیر روی چی بذاره، برای چی تاثیرگذار Or باشه. count for whom? برای چه کسی تاثیرگذار باشه. How can my life have proper direction? چجوری میتونم مسیر درستی رو برای زندگیم انتخاب کنم. The last time I was here, I showed you this picture. من اون دفعه که اینجا اومدم این عکس رو بهتون نشون دادم. I asked you, what do you actually want to do? از شما پرسیدم واقعا دوست داری چه کار کنی؟ After you commit your life to Christ, وقتی که زندگیتون رو به عیسی مسیح دادین، having had a new mind from him, یک فکر جدید ازش دریافت کردین. because when we become followers of Jesus, we have to take his mind and put it inside of ours. چون وقتی که ما دنبال رو عیسی مسیح میشیم و بهش ایمان میاریم، فکر اون رو میگیریم و برای خودمون قرار میدیم. It means a kind of a brain transplant. یه جورایی مثل یک پیوند مغز. We're taking our old natural brain out and putting it in the blue box. ما فکر گذشته خودمون رو، قدیمی خودمون رو در میاریم توی جعبه میذاریم، مثل همین جعبه. And we're taking the new version and putting it in. و مغز جدید رو میگیریم و میذاریم جاش. So that now instead of looking for what I want for myself, و الان با این مغز جدید به جای اینکه فکر کنم که برای خودم چی میخوام، I am wanting to live my life for what he wants and what my new brain is saying. میخوام زندگیم رو اونجوری انجام بدم که عیسی مسیح میخواد و فکری که عیسی مسیح به من داده من رو هدایت میکنه. So I just wanted to make sure that you remembered where we left off last time. اینا رو گفتم که یکم یادآوری بشه، یادتون بیاد که قبلا راجع به چی صحبت کردیم چند هفته‌ای گذشته. So today I want us to think a little bit about what kind of a person am I? میخوام امروز راجع به این موضوع حرف بزنیم و فکر کنیم که چه شخصیتی من دارم، چه جور آدمی هستم، هر کدوم از شما. There was a very wise philosopher who said, you have to know yourself. یک فیلسوف خیلی با حکمت بود که یه روز گفت باید شما خودتون رو بشناسید. Now we may think that's very simple. I know who I am. شاید فکر کنیم این خیلی راحته، خب من میدونم کی هستم. I know my name, I know where I live, I know where my parents are. اسممو میدونم خونم کجاست، پدر مادرم کیان. But today I want us to think a little more deeply than that. ولی امروز میخوام یکم عمیق‌تر به این قضیه نگاه کنیم. Who am I according to other people? من برای بقیه چه کسی هستم؟ That's a little more difficult to say. این یه خورده سخته بخوام راجع بهش حرف بزنیم. So we are also going to look at some of these subjects in future weeks. چند تا از اینا هم قراره در ماه‌های آینده صحبت کنیم راجعش. But you know, every one of us is unique, a one-of-a-kind person. هر کدوم از ما یک وجود خاص هستیم، یک شخصیتی که مثل ما دیگه وجود نداره. We're not here to say that you have to become like somebody else. ما اینجا نیستیم که به شما آموزش بدیم باید شبیه به یک نفر دیگه بشیم. We're here to say that God actually made you the way you are.
میخوایم به شما بگیم که خداوند همونجوری که شما الان هستی شما رو خلق کرده. Now, some of us might say, I wanted to be somebody else. ممکنه بعضی از ما بگیم من دلم می‌خواست یک نفر دیگه بودم. But none of us have that option. ولی همچین انتخابی رو ما هیچ وقت نداریم. Do I have an accurate assessment of myself? آیا واقعا خودم رو به قدر کافی میشناسم؟ And should I be satisfied with the person that I am? و آیا باید راضی باشم از شخصیتی که الان دارم؟ I think we all have had questions about this from time to time. من فکر می‌کنم که هر کدوم از ما بالاخره یک زمانی این سوال رو برای خودمون مطرح کردیم. Here it says that there are two kinds of people. اینجا میگه دو نفر آدم‌ها وجود There دارن. are morning people who like to get up early in the morning, آدمای سحرخیز هستن، آدمایی که صبح رو دوست دارن زود از خواب and باشن. other people who like to shoot morning people. و آدمایی هم هستن که دوست دارن شلیک کنن به اونایی که دلشون می‌خواد صبح زود از خواب Now, باشن. these are only two kinds of people. این فقط دو نوع از انسان‌ها. The truth is that there are many different kinds of people, and all of us are those kind. ولی در حقیقت شخصیت‌های زیادی خیلی زیادی تو بین همه ما هست و هر کدوم از ما یک شخصیت خاص داریم. Sometimes we say, are you a person who sees the glass half empty or the glass half full? بعضی وقتا ما میپرسیم که تو نیمه خالی لیوان رو میبینی یا نیمه پر لیوان رو میبینی. Not on? Okay. This is it. Now, how many could hear me before? چند نفر دوست داشتید بشنوید صدامو؟ Or should قبلا we که start میکروفون over رو again? درست کنم. یا از اول بگم. Okay. We need to go back. بریم عقب. So, just for fun, فقط برای اینکه یکم خوش بهمون بگذره. how many of you are glass half empty kind of people? چند نفر از شما نیمه خالی لیوان رو بیشتر میبینید؟ You would say the glass is only half full. مثلا اونجور آدمی هستیم که بگید لیوان فقط نصفش پره. And others say, oh, well, the glass is half full. It's not half empty, it's half full. اون یک یه انسانایی هستن که میگن لیوان نصفش خالیه، یه انسان دیگه هستن که میگن نه لیوان نصفش پره. So some of us tend to be a little bit more pessimistic. بعضی از ما یک کمی منفی نگرتریم. And others are naturally more optimistic. خیلی بقیه خب به صورت طبیعی خیلی مثبت اندیش‌ترن. Even though they have no real reason for it. شاید هیچ دلیل خاصی هم براش نداشته. We're just different. ولی خب ما متفاوتیم. How many of you think the glass is half full? چند نفر فکر می‌کنین لیوان نصفش پره؟ And how many think it's half empty? چند نفر فکر می‌کنین نصفش خالیه؟ Sometimes this, sometimes that. And you have both hands. Sometimes. That's right. That's why we have two hands, right? Good reason. The Bible says that we should think wisely about ourselves. کتاب مقدس میگه ما باید خیلی هوشمندانه راجع به خودمون فکر کنیم. For by the grace given me, I say to you, every one of you, do not think more highly of yourself than you ought, but rather think of yourself with sober judgment in accordance with the measure of faith God has given you. همونجوری که در رومیان امروز خوندیم که پولس میگه با فیضی که به من داده شده من به هر کدوم از شما میگم که معتدلانه راجع به خودتون قضا فکر کنید و هوشمندانه فکر کنید و بیشتر از اون چیزی که هستین خودتون رو نبینید و با توجه به اون ایمانی که به شما داده شده راجع به خودتون قضاوت کنید. So when it says to think with sober judgment, چیزی که ما راجع به یک قضاوت هوشمندانه یا معتدل میگیم it means to think wisely and humbly. به این معنیه که خیلی با فکر هوشمندانه و همچنین فروتنانه فکر کنیم. And humbly, not thinking less of yourself, but thinking of yourself less often. نه اینکه وقتی میگم فروتن باشید، نه اینکه خودتون رو خیلی کم ببینید پایین واسه خود به خودتون فکر کنید، بلکه یه جوری فکر کنید که واقعا هستین و میتونین و کاری رو فکر کنید میتونین انجام بدید که واقعا از پسش برمیاد. So for us to have a modest view of ourselves is a good thing. ولی ما که بتونیم فروتنانه به خودمون نگاه کنیم چیز خوبیه. If I come to you boasting and bragging, اگه من بیام پیش شما خیلی به خودم ببالم و با شما یه جوری صحبت کنم که شما احساس کنید من چقدر به خودم افتخار میکنم، I hope you wouldn't invite me back. مطمئنا حالا امیدوارم که اگه این کارو بکنم شما دوباره منو دعوت کنید،
ولی فکر نکنم اتفاق We should be thinking wisely and modestly about ourselves. ما باید خیلی هوشمندانه و با فروتنی به خود راجع به خودمون قضاوت کنیم. And we should evaluate ourselves according to the gift that God has given us. و بعد اونجوری خودمون رو ببینیم با توجه به هدیه هایی که خداوند در وجود ما قرار داده و به ما داده. So that each of us has some capacity to think correctly about ourselves. بعضی از ما این قدرت رو داریم که راجع به خودمون درست فکر کنیم و قضاوت کنیم. The danger is that we try to live and serve without being aware of our liabilities or our limitations. مشکل یه چیز خطرناکی که ممکنه تو زندگی های ما باشه اینه که ما سعی می‌کنیم یه جوری زندگی کنیم و خدمت کنیم با اینکه نه محدودیت‌هایی که در وجود ما خودمون هست رو میشناسیم نه توانایی‌هامون رو خوب میشناسیم. So it's very important that we don't think too high but not too low. پس خیلی مهمه که خودمون رو خیلی بالا نبینیم، خیلی کم هم نبینیم. Now you might wonder, well, how do you get this kind of wise perception? شاید پیش خودتون فکر کنید من چجوری میتونم همچین قضاوت درستی رو و هوشمندانه ای رو راجع به And I'm خودم hoping داشته to help باشم. you today with that. و امیدوارم که امروز بتونم با این سوال به شما کمک کنم. We get it by experience. ما با تجربه میتونیم به این برسیم. When we are living our life from day to day, there are some things that work well, some things that don't work so well. وقتی که روزانه داریم ما زندگیمون رو میکنیم خیلی چیزا هست که خوب پیش میره، خیلی چیزا هم هست که زیاد خوب پیش نمیره. When things are not working out well, we have to talk to ourselves and say, that wasn't very good. وقتی که چیزای خیلی خوبی واسمون اتفاق نمیفته ما با خودمون صحبت میکنیم میگیم نه اینو دوست نداشتم، خیلی خوب نبود. When it works out well, we talk to ourselves and we say, we might try this again. وقتی هم که خوب کار میکنه و راضی هستیم با خودمون صحبت میکنیم میگیم خیلی خوب بود من دوباره انجامش میدم. We get it by allowing other people to tell us the truth about ourselves. همینجور میتونیم به این فکر هوشمندانه، قضاوت هوشمندانه برسیم وقتی که اجازه بدیم به بقیه که اطرافمون هستن که راجع به ما صحبت کنن. Now we tend to be quite cautious about this. ولی ما معمولا خیلی مواظب هستیم وقتی که Because we don't want to have people saying things to us that we don't want to hear. و چون که اصلا دلمون نمیخواد چیزای منفی راجع به خودمون بشنویم که So it's quite common that we don't permit other people to talk to us about ourselves. پس معمولا این اجازه رو به بقیه نمیدیم که راجع به ما و شخصیتمون با ما صحبت کنن، قضاوت کنن. So that if we keep talking all the time and we don't allow anybody else to talk, we can keep them from giving us any feedback. اگه همینجوری تون ما صحبت کنیم و اجازه ندیم به بقیه که راجع به حرفای ما، راجع به ما نظر بدن، این یه جوری اونا رو استاپ میکنه، اونا رو اجازه رو نمیده که راجع به ما قضاوت کنن. But it's possible to actually ask people for feedback. ولی این ممکن هست که ما بخوایم از کسی از اطرافیانمون سوال کنیم که راجع به من نظر بده. There was a day when Jesus said to his disciples, "Who do the people say that I am?" یه روز بود که عیسی مسیح از شاگردانش پرسید مردم من رو کی میدونن؟ They said, well, some people say that you're John the Baptist returned from the dead. Some people say you're Elijah. شاگردانش گفتن بعضیا میگن تو ایلیا هستی، بعضیا میگن تو یحیای تمید دهنده هستی که دوباره از مردگان قیام کردی. And then he said to them, but who do you say that I am? بعدش ازشون پرسید پس شما من رو کی میدونید؟ And Peter said, you are the Christ, the Son of the living God. پتروس گفت تو عیسی مسیح پسر خدای زنده هست. But I wonder how many of us would be prepared to say to somebody, to a group of people, so who do people say that I am? What kind of a person are they saying? ولی این یه خورده سختی که ما بتونیم همچین شخصی باشیم و از بقیه این سوال رو بپرسیم و اجازه بدیم ازشون بپرسیم که بقیه فکر میکنن من چه جور آدمی هستم، چه کسی هستم. And then we could follow up with another question by saying, well, who do you say that I am? بعدش این سوال ازش بپرسیم که تو فکر میکنی من چه آدمی هستم. Now it takes quite a lot of courage to do that. خیلی باید شجاع و قوی باشی که بتونی همچین سوالی رو مطرح کنی. Because I don't want to hear the answer. چون که بعضیا خیلی اصلا دلشون نمیخواد که جواب رو بشنوه. I would rather guess دوست دارم حدس بزنم than جواب. know the truth. ولی حقیقت رو معمولا ازش میترسم. What do you think? Would you rather guess or know the truth? Yes. دوست داری شما چی؟ دوست داری که حدس بزنید یا حقیقت رو بدونید؟ I believe that we all are the same in this regard. گفتن که دوست دارن حدس بزنن لیلا جون و برای گرد گفتن که خیلی از ما همین ترجیح میدیم. Because most of us think we guess quite well. چون بعضی از ما فکر میکنیم خب من خیلی خوب بلدم حدس بزنم. There's another way to do it. یه راه دیگه هم هست برای به دست بردن این. And I'm going to try something difficult here today.
من میخوام یه خورده مشکل رو امروز انجام بدم. I'm going to experiment with all of you. میخوام یه آزمایشی با تک تک شما انجام بدم. It's possible to do what's called an assessment, and we're going to do one today. اینکه خودمون رو در آزمون قرار بدیم، آزمایش کنیم، یه چیزه که میتونه اتفاق بیفته و ما میخوام این کار رو امروز انجام بدیم. So by the time we finish today, وقتی که امروز تموم شد کارمون، all of you will be in one of those squares. هر کدوم از شما یک قسمتی از اون مکعب‌ها خواهید بود. And those squares are going to talk about you. و این مربع‌ها قرار راجع به شما نظر بدن، صحبت کنن. They're going to tell you something about what kind of person you are. یک چیزهایی راجع به اینکه شما چه شخصیتی هستین، چه جور آدمی هستین به شما میگن. So in addition to everything else that you know about yourself, پس به اضافه چیزهایی که همین الان شما ممکنه راجع به خودتون by the بدونید، time we finish today, you will have 4 letters to describe yourself. 4 حرف دیگه خواهید داشت که باهاش خودتون رو توضیح بدید. So we have some paper to hand out, and will everybody have pens and pencils? یه سری کاغذها داریم که می‌خوایم بهتون بدیم. So while these are being handed out to everybody, همونجوری که داریم اینا رو پخش می‌کنیم به شما، let me just explain a little bit about it. بذارید یکم توضیح بدم راجبش. This is a very popular kind of personality assessment. این یک چیز خیلی شناخته شده هست، یک آزمون خیلی شناخته شده است برای تشخیص شخصیت‌ها. Now don't worry, I know that it's in English and you don't all read it well. نگران نباشید، میدونم که انگلیسیه و خیلی تو شاید متوجهش نشید. But Sister Elnes is going to make it perfectly understandable in Farsi. ولی من براتون سعی می‌کنم ترجمه کنم. So this is called the Myers-Briggs assessment. The Myers-Briggs. یک اسمی دارن این آزمون که من زیاد متوجه نشدم. So some of you will have done this perhaps at work. You will do this. شاید قبلا انجام داده باشید سر کار. And there are 4 things that we're going to kind of test on you today. 4 تا موضوع هست که میخوام شما رو مورد آزمون قرار بدیم باشون. So the first is whether you are more of an introvert or more of an extrovert. اولیش اینه که میخوام بدونم شما بیشتر درونگرا هستین یا برونگرا. I'll tell you what that means. میگم به شما که معنیش چیه. It describes whether people prefer to focus their attention and get their energy from the outer world of people and activity or the inner world of ideas and experience. در حقیقت این درونگرایی و برونگرایی به این معنیه که انسان‌ها انرژی درونی خودشون رو از وجود خودشون بگیرن یا از دنیای اطرافشون بگیرن، یا اینکه توجهشون بیشتر به درون خودشونه یا به دنیای اطرافشون. So just have a look at the very front, other side. There we are. Good. And so that's the first thing we're going to assess. این اولین چیزیه که مورد آزمون قرار داده میشه. And then we're going to assess whether you are more of a sensing person or an intuitive person. و آزمون بعدی اینه که میخوایم متوجه بشیم که شما بیشتر کسی هستین که با حواس پنجگانه‌تون سعی می‌کنید قضاوت کنید یا اینکه بیشتر درونی هستین با درون خودتون راجع به مسائل قضاوت می‌کنید. This describes how people like to gather information. این به این معنیه که معمولاً شما در چه مسیری قرار بگیرید که بتونید اطلاعات رو جمع‌آوری کنید. For some of us we like to gather information with lots of detail. خیلی از ما دوست داریم اون اطلاعاتی رو که به دست میاریم با خیلی جزئیات باشه. Others will capture the idea just by putting together a few pieces and they already have the idea very quickly. بعضیا خیلی سریعتر و آسان‌تر میتونن اون اطلاعاتی رو که میخوان به دست بیارن چند تا تیکه رو فقط کنار هم قرار میدن و خیلی راحت به اون چیز مورد نظرشون میرسن. The third one is between thinking and feeling. سومی اینه که شما بیشتر انسانی هستین که فکر میکنه یا بیشتر احساساتی هستین. This describes how we prefer to make decisions. این به این معنیه که ما در مواقعی که باید تصمیم گیری کنیم بیشتر با فکرمون تصمیم گیری میکنیم یا با احساسمون. Are we very logical? ما آیا آدمای خیلی منطقی هستیم؟ Or are we guided by how this is going to impact people? یا وقتی که میخوام یک تصمیم رو بگیریم اول فکر میکنیم که چه تأثیری رو روی اطرافیانمون میذاره. In my house we have
Two people. توی خونه من 2 نفر رو دارم. One makes decisions on the basis of feelings. یک نفر با احساساتش تصمیم میگیره. And the other one makes decisions on the basis more on logic. و اون نفر دیگه بیشتر با منطقش. So it's very easy to have disagreements about this. و این خیلی آسونه که ما اصلا موافق نباشیم در خیلی زمینه ها. So it's helpful if we understand what each other is like in this regard. و این خیلی به ما کمک میکنه که بتونیم هم رو بفهمیم و بدونیم که در این در زمینه تصمیم گیری بیشتر کدوم طرفی هستیم. The last thing we're going to look at is something called judging versus perceiving. آخرین چیزی که میخوایم آزمایش کنیم اینه که بیشتر آدمی هستیم که قضاوت میکنه یا بیشتر آدمی هستیم که پیش بینی میکنه. So this is how we prefer to deal with the world around us. این به این معنیه که ما چجوری دنیای اطرافمون رو میبینیم و چجوری با دنیای اطرافمون در ارتباطیم. Some of us like to have a very orderly approach. ما بعضی از ما خیلی دوست داریم که خیلی منظم باشه همه چیز. And some of us like to be flexible. ولی بقیه‌مون دوست داریم که خیلی نرم باشیم، خیلی انعطاف پذیر باشیم. So those of you who like everything to be in a very orderly way, پس اونایی که خیلی دوست دارن که همه چیز منظم و مرتب باشه might already be nervous. شاید همین الان یه خورده نگران باشن. Because all of this sounds new and strange. چون همه اینا خیلی عجیب و خیلی جدید میاد. But peace. ولی آروم باشه. We're going to get there. ولی به اونجا میرسیم. So now, do you have your pencil ready? مدادتون رو داریم. Anybody not have a pencil? کسی هست که مداد نداشته باشه یا خودکار؟ Oh, we got some people over here who don't have anything. Is there somebody that... کسی هست که بتونه چند تا مداد دو تا داشته باشه اضافه تر؟ Could we do that? Because it's very important that we all have something to make. We don't need much, but... خیلی مهمه که ما حتما یه خودکار داشته باشیم. So the way this can be useful to us این چجوری میتونیم از این آزمون از این کاری که میخوایم انجام بدیم استفاده کنیم؟ is that when we're finished, you will have an additional piece of information about how to understand yourself better. اینه که وقتی که تموم کردیم شما یک تیکه دیگه خواهید داشت که بتونید باهاش خودتون رو توضیح بدین و خودتون رو بفهمید. But it will also help you to understand other people better. و همچنین به شما کمک می‌کنه که بقیه اطرافیانتون هم بهتر بفهمید. How many of you are married? چند نفرتون ازدواج کردین؟ Some of you are married here? So those of you who are married will find this especially handy. اونایی که ازدواج کردن این خیلی به دردشون می‌خوره. Because you will find that that you and your spouse are not the same. چون که وقتی که تموم کردید متوجه میشین که شما و همسرتون یکی نیستین. Now I know that you already knew that. میدونم که خودتون هم میدونستین که یکی نیستین. But this will help you understand why they are not the same. ولی این به شما کمک می‌کنه که متوجه بشین چرا مثلا. And hopefully it will help you find a way to communicate better with them. و امیدواریم که این همچنین بتونه کمک کنه که راحت‌تر با همدیگه زوج‌ها بتونن ارتباط برقرار کنن. Okay, so the pencils and pens are arriving. مدادها و خودکارا هم اومدن، هر کسی که نداره. Now, we're going to make choices here. میخوام چند تا انتخاب بکنم. So I want you to look at the first part which talks about extroversion and introversion on the bottom of the first page. به صفحه اول برمیگردیم، همون جایی که راجع به درونگرایی و برونگرایی صحبت شد. And I want you to put a mark on one side or the other. میخوام که علامت بزنیم. هر کدوم از اینا رو که میخونیم. Which do you prefer? که کدوما رو ترجیح میدیم؟ Doing lots going on or reflecting one thing going on? دوست دارید که خیلی کار رو همزمان انجام بدین یا اینکه دوست دارید بیشتر فکر کنین و یک چیز رو در آن واحد انجام بدین؟ کدوما رو ترجیح میدین؟ یه علامت بزنید. So put a mark on one side or the other. یه علامت بزنید رو هر کدوم از اونا که میخوام. راست یا چپ؟ صفحه اول. Everybody's there? اومدین همین صفحه اول رو بردین. دو تا ستون هست راست و چپ. هر کدوم رو میخونیم همون شماره‌ای که فکر می‌کنیم بیشتر به شما نزدیکه رو علامت بزنیم. Okay.
Just want to make sure that we're all together before we go too fast. میخوام هممون با هم شروع کنیم. یکم صبر میکنیم که همه آماده بشن. So, you know what? I'd like you all just to calm down and be patient because we're going to get there. از شما همتون میخوام که صبور باشین و آروم باشین چون که بالاخره انجامش خواهیم داد. So we all chose one or another for the first question? برای سوال اول یکی رو انتخاب کردین؟ Yes? انتخاب کردین؟ Yes? Anybody having a problem? کسی هست که انتخاب نکرده باشه؟ از همین دوتا ما کدوم اول رو خوندیم. این که این برونگراه، این درونگراه. این گفت این میگه که شما ترجیح میدین بیشتر کار انجام بدین، بیشتر کارهای زیادی رو همزمان انجام بدین، یا اینکه نه ترجیح میدین بیشتر فکر کنین یک کار در آن واحد انجام بدین. کدوم بیشتر به شما نزدیکه علامت بزنید. Okay. So the first question was, do you prefer doing, lots going on, or reflecting, one thing going on? Choose one or the other. پس سوال اول این بود که بیشتر ترجیح میدین که کار انجام بدین و خیلی کارها همزمان انجام بدین، یا اینکه نه بیشتر فکر کنین و یک کار رو در آن واحد انجام بدین. Second, دومی، do you find interruptions stimulating or find interruptions distracting? وقتی یک کسی شما رو قطع میکنه یا یک کاری انجام بدین کسی قطعتون میکنه، این باعث میشه که گزینه اول میگه که یه جورایی محرک شما میشه برای ادامه کار، یا اینکه نه باعث میشه حواستون پرت بشه نتونید ادامه بدین. Now, you may say, well, it depends. ممکنه بگه خب بستگی داره. But you would have to choose one or the other today. ولی خب بالاخره یکی رو باید انتخاب. The third one, سومی، outgoing or protective? Are you outgoing towards people or more protective? کدوم یکی از اینا هستین؟ بیشتر به سمت مردم میرین و خیلی راحتین با بقیه، یا نه بیشتر سعی میکنید تو خودتون بمونید، بیشتر محافظه کار هستین؟ Do you invite others into your life or wait to be invited? بقیه رو دعوت میکنید به زندگیتون که بیان باهاتون باشن، یا اینکه نه منتظر میمونید یکی دعوتتون کنه به زندگیش؟ Okay? Do you say what you're thinking or keep your thought to yourself? معمولا وقتی که به یه چیزی فکر میکنیم بلند میگیم فکرتون رو، یا نه فکرتون رو واسه خودتون نگه میداریم؟ این هم علامت بزنیم. Okay? Do you respond to outer energy or inner energy? بیشتر چی رو دوست دارین؟ به چی بیشتر فکر میکنین پاسخ میدین؟ به انرژی که از اطرافتون دریافت میکنین یا به انرژی که تو وجود خودتون هست؟ Do you find that you're energized by outside or from inside? That's the فکر میکنین انرژی که بیشتر از اطرافتون میاد یا از وجود خودتون؟ کدوم یکی؟ خب بعد یکی انتخاب کنید. He's saying, oh, well, I can't choose. How? Can I choose both? So, you see how important it is for you to do this? میدونید چرا مهمه که این کار رو انجام بدید؟ Because you don't even know yourself. چون همین الان متوجه شدیم که حتی خودتون هم نمی‌شناسید. That's true. So, the next one. Do you prefer to act or prefer to reflect? بیشتر ترجیح میدین که انجام بدین یه کاری رو یا بیشتر نظر بدین راجع به اون کار؟ If you don't know the answer, you can ask your spouse and she will tell you. اگه مطمئن نیستین از همسرتون بپرسید کمک کنید. The next one. بعدی. Live it first or understand it first? دوست دارین اول یه تجربه رو زندگی کنین یا اول دوست دارین متوجه بشین، بفهمیدش، درکش کنید بعد انجامش بدین؟ Next. Focus outside or focus inside? توجهتون بیشتر به بیرون از خودتونه یا به درون خودتونه؟ هر کدوم متوجه نمیشین لطفاً بپرسین بیشتر توضیح بدین. Next. Do you take over in social situations or do you take cover in social situations? معمولاً توی یه جمع که هستین میخواین که مسئولیت رو قبول کنین یا اینکه نه معمولاً میگین قایم میشین؟ اولی اینه که مسئولیت رو میپذیرین، دومی اینه که قایم میشین.
بیشتر ترجیح میدین یه جایی بریم حالا. Now you may find that you will do this same assessment a number of times over and gradually come to feel more comfortable with it. متوجه خواهید شد که اگه همچین آزمونایی رو بیشتر انجام بدین کم کم باشون راحت‌تر خواهید برای پاسخ دادن بهشون. So now I need you to do some math. الان میخوام یکم ریاضی انجام بدم. I want you to add up the check marks on each side and put the total at the bottom. میخوام اون علامت‌هایی رو که توی هر قسمتی توی هر ستونی زدین رو با هم جمع کنیم و زیرش بنویسیم. اینا هر چند تا علامت زدین توی هر ستون. اینجا توی اینجا خالی‌ها بنویسیم. Okay? So, now you should have a number beside the E and a number beside the I. الان باید یک شماره پیش حرف ای داشته باشین همین پایین یه دونه هم پیش آی. And just for fun, let's try this. برای اینکه بهمون یکم خوش بگذره بذارید اینو انجام بدیم. How many of you have higher numbers with the E? چند نفر شماره های بیشتری توی قسمت ای داشتیم؟ Just keep it up. Higher numbers with دستاتون the بالا کنین اونایی که بیشتر ای بودن. E and higher numbers on the I. کدوما بیشتر آی بودن؟ Okay. So just look around and consider that there are other normal people here. Thank you. So we're making progress. What about equal number? Oh, yes, yes, yes. Yes, yes. How many have 5 and 5? So you are quite important people here. Because what happens with people who score in the middle, برای اونایی که شماره هاشون توی هر دو طرف یکیه مساویه you become the interpreters to the others. شما برای بقیه معنی خواهید کرد. Because you can understand those people who are more introverted. چون که اونایی که بیشتر درونگرا هستن رو میشناسید. You also can understand the people over here who are more extroverted. و اونایی که درونگرا هستن هم میشناسید. هر دو رو میشناسید. But the higher your numbers are, the more of a mystery the other ones will be to you. هر چقدر که بیشتر شماره هاتون توی هر کدوم از اینا بالاتر باشه سخت‌تر میتونید اون طرف مقابل رو درک کنید. Okay? Yeah. So let's go to the second part. بریم به بخش دوم. You're doing very well. داریم پیش میریم. Now, this is how you prefer to gather information. این سوال رو مطرح میکنه که چجوری دوست دارید معمولا اطلاعات رو جمع آوری کنید. So, when you think with that in mind, do you prefer practical common sense or to be innovative and have insights? کدوما رو ترجیح میدین؟ اینی که یک ایده خیلی معمولی رو که همه باور دارن رو باور کنیم و خیلی یه چیز معمول باشه یا نه دوست دارین که بیشتر نوآوری کنیم و فکرهای نو داشته باشیم؟ So you choose one or the other, okay? یکی رو انتخاب کنیم. Are you okay with this? میتونید توضیح بدم. اینه که منظورش اینه که بیشتر دوست دارین یه چیزی رو انجام بدید که بقیه هم انجام میدن و به فکر خودتون هم درست میاد یا اینکه نه ترجیح میدید یه کاری رو انجام بدید که نو باشه که بقیه لزوما باورش نداشته باشن ولی شما یک نوآوری کرده باشید. Good. That's exactly right. Do you prefer to gather information with accuracy or with creativity? ترجیح میدین اطلاعاتی رو که جمع‌آوری میکنید حتما صحیح باشه یا اینکه ترجیح میدین که خلاقانه باشه؟ Next. توضیح بدم. Do you use... Just please hold on one second. He wants me to explain. بیشتر به صحت اطلاعات جمع‌آوری شده اهمیت میدین که اینکه لزوما صحیح باشن یا اینکه نه بیشتر چیزای خلاقانه رو دوست دارید انتخاب کنید. The next one. Do you use past experience for current work or use inspiration for current work? بیشتر تجربات گذشته‌تون رو در تجربه امروز استفاده می‌کنید یا اینکه نه فکرهایی که الهامات اون فکرهایی که شما رو محرک شما هستن رو برای کارهای الانتون انتخاب می‌کنید. منظورشون اینه که از تجربیاتتون
بیشتر استفاده میکنید وقتی که میخواین یک کاری رو انجام بدین، یا اینکه نه زیاد با تجربیاتتون جلو نمیریم و چیزهای جدید رو دوست دارید تجربه کنید و یاد بگیرید. از الهامات استفاده میکنید. Next. Do you prefer the methodical approach or a novel approach? A novel approach is one which is new or different. ترجیح میدین یک چیز خیلی ثابت و خیلی مشخص رو به یک دید ثابت و مشخص رو انتخاب کنید، یا اینکه نه یک دید خلاقانه رو، یک دید نو رو. Next. بعدی. Do you like to gather information by the book or according to the rules, or would you rather create your own book? میخواید دوست دارید که با توجه به یک کتاب زندگی کنین، یعنی همه ایده هاتون، فکراتون، مسیر زندگیتون رو دوست دارین بخونین و انجام بدین و انتخاب کنین، یعنی که نه دوست دارین اون کتاب نویسنده‌اش خودتون باشین. متوجه شدین منظورم رو؟ ادامه بدیم. من بیشتر توضیح بدم. منظورش اینه که معمولا یه عده هستن که دوست دارن خیلی مشخص باشه مسیرشون، مثلا یک کاغذ جلوشون بذارن میگن که این 1 2 3 4 5 انجام بده، ولی اون یکی نه دوست داره قوانینش رو خودش طرح کنه، اون کتاب رو دوست داره خودش بنویسه. So remember with this one, we're going by how we gather information through our 5 senses, through our seeing, hearing, talking, smelling, tasting. We gather information like that, or do we gather information with kind of ideas or hunches or possibilities? این یکی سوال اینجاست که ما اطلاعاتی رو که میخوایم به دست بیاریم بیشتر ترجیح میدیم با 5 تا احساسمون باشه، با چشممون ببینیم، با دستمون لمس کنیم، بشنویم، یا اینکه نه بیشتر What was the next one again? Is it create future possibilities? Is that the We haven't got there yet. Where are we again? They're right at the top. I just was reading from right at the top. How you gather information. دوست داریم بیشتر همونجوری که گفتم با دیدت، با فکرتون، با حس لامستون، شنواییتون ببینید، یا دوست داریم که نه بیشتر با ایده های جدید جلو بریم، با فکر خودتون، چیزایی که لزوما ممکنه نبینیم یا لمس نکنید ولی فکر خودتون باشه، دوست داریم ارتباط بین اجزا رو بیرون از خودتون تشخیص بدیم. So the next one. باشه که لزوما نمی‌بینید. Do you prefer going by current reality or future possibilities? دوست دارین بیشتر به حال فکر کنین و اون انتخابایی رو که در حال حاضر دارین یا که انتخابایی رو که در آینده خواهید داشت که آینده ممکنه داشته باشین. Okay, next one. Do you stick with it until you're done or stick with it until you find a better way? معمولا وقتی یک کاری رو انجام میدین ترجیح میدین باهاش بمونین تا وقتی تموم بشه، یا ترجیح میدین بمونین تا وقتی که یک راه بهتر برای انجامش پیدا کنین. Next. Prefer to go by the real world or the ideal world? ترجیح میدین یک آدم واقع بین باشین، واقع گرا باشین، دنیا رو اونجوری که هست ببینین، یا اینکه نه میخوان دنیای ایدئال خودتون رو بسازین و ببینین؟ Do you prefer to go by applied or theoretical? بیشتر دوست دارین یک اطلاعاتی رو داشته باشین که بتونید ازش استفاده کنید، یا اینکه نه یک آدم فرضیه گرا هستیم. Okay. Do you prefer to identify the pieces or identify the connections? Identifying all of the parts or identifying kind of how parts fit together? دوست دارین قسمت ها رو بیشتر بشناسین یا اینکه نه ارتباط بین قسمت ها رو ترجیح بدین بشناسین؟ دستون فکر کنم میخورده سخته ولی ترجمه‌ش همین میشه، یعنی اون چیزی رو که میبینین رو دوست دارین تشخیص بدین چیه، یا اینکه نه ارتباطشون رو ترجیح بدین متوجه بشین. Last one. Do you prefer to go by what is seen or by what is unseen?
ترجیح میدیم با چیزی که قابل مشاهده هست بریم یا با چیزی که غیر که لزوما قابل مشاهده نیست ندید. Now we're ready to do the math. الان آماده این که ریاضی رو انجام بدیم. Add them up. به اضافه کنیم. How many have more on the S side? کدوماتون بیشتر Just keep your hands up. How many have more on the S side? قسمت S رو بیشتر شمارش بالاتره واسهتون. چند نفر؟ And how many have more on the N side? چند نفر قسمت سمت راستتون یعنی And بیشتر شمارش هست. again, the higher your numbers are, the harder it will be for you to understand the other person with high numbers on the other side. یادتون باشه هر چقدر که شماره های هر کدوم از این ستون ها برای شما بالاتر باشه براتون سخت‌تره که شخصی که تون یکی ستون هست بتونید درکش کنید. So if your numbers are more in the middle, again, you will be a translator. اگه شماراتون حالا خیلی به هم نزدیکه از دو قسمت خب پس یعنی شما هر یک طرف رو میتونید درک کنید و این خوبه. This next piece is about how we make decisions. قسمت بعدی راجع به طرز انتخاب‌های ما و تصمیم‌گیری‌های ما. Do we make decisions by logical analysis? ما خیلی منطقی سعی می‌کنیم تصمیماتمون رو بگیریم. Or do we do it by considering how will this have impact on the people? یا ترجیح میدیم اول فکر کنیم انتخاب من تصمیم من چه تأثیری روی بقیه میذاره. So, which are کدوم از اینا؟ logical, concerned about being logical and analytical, or harmonious and personal? بیشتر دوست دارین آدم خیلی منطقی باشین و خیلی اندازه‌گیری کنین همه چیز رو یا اینکه نه بیشتر یه آدمی باشین که صلح طلب هست و خیلی بیشتر شخصی مسائل رو نگاه کنین. Next. You got that one? فهمیدین اولی رو؟ Next one. Do you look for ideas for information and things or ideas for people? بیشتر ترجیح میدین ایده هاتون رو از شماره ها اعداد و ارقام و از اجسام بگیرین یا از مردم. Next. بعدی Do we make decisions that are fair but firm and very few exceptions? Or are we empathetic or merciful, making quite a few exceptions? وقتی داریم تصمیم میگیریم آیا یه آدمی هستیم که سعی می‌کنیم یه تصمیمی رو بگیریم که خیلی عادلانه هست ولی یک تصمیم ثابته که غیر قابل تغییره که خب ممکنه اینجور اشخاصی که اینو انتخاب می‌کنن یک چند باری یک استثناءهای قائل بشن ولی بیشتر انتخاباتشون عادلانه هست و تغییر ناپذیر. ولی یک سری دیگه افراد آدمایی هستن که خب بیشتر استثناء قائل میشن و بیشتر آدمای دلرحمی هستن. Next. بعدی Business first, or do we like to have some fun with our business? دوست دارین اون شغلتون رو اول قرار بدین یا اینکه از شغلتون لذت ببرین؟ شغل منظورش اینه که پول در آوردن براتون بیشتر مهمه یا اینکه هم پول در بیارین هم لذت ببرین؟ جان؟ چرا روابطتون با بقیه این کلمه رو استفاده نکردم. Next, to prefer recognition for exceeding requirements or praise for personal effort. سعی می‌کنین که اون کاری رو که قرار انجام بدین رو خیلی بهتر از اون چیزی که باید انجام بدین یا اینکه نه خودتون رو برای تلاشتون معمولاً تشویق می‌کنین. تلاشتون بیشتر براتون مهمه یا دوست دارین که کارو خیلی به عالی‌تر از اون چیزی که حتی باید انجام بدین. Next, prefer to analyze or sympathize. بیشتر ترجیح میدین که اندازه‌گیری کنین و تحلیل کنین یا اینکه دلسوزی کنین. Are we impartial or subjective? That means we allow our feelings to come into the decision. ما آدم بی‌طرف هستیم یا اینکه که یک تصمیم ثابت رو میگیریم یا اینکه نه اجازه میدیم احساسمون هم در تصمیممون دخالت کنه. Next, decide with the head or decide with the heart. با مغزمون تصمیم گیری میکنیم یا با قلب؟
Find the flaw or find the positive? معمولا عیب‌ها رو بیشتر می‌بینی یا اینکه چیزهای مثبت رو بیشتر می‌بینی؟ Do we go by reasons or values? بیشتر با دلیل و برهان پیش میرین یا بیشتر با ارزش‌ها؟ Okay, we can do the math. آماده این که جمع بزنیم؟ How many have more numbers with the T? با حرف تی چند نفر بیشتر More numbers with the T? با تی یعنی سمت چند نفر؟ Oh, just let's start over because we all got our numbers yet. How many have more numbers with the T? با حرف تی چند نفر بیشتر این شماره رو دارن؟ And how many have more with the F? چند نفر با اف بیشتر؟ Oh my goodness! All right, very interesting. So this is, Pastor Karamat, you better pay attention to this. Yeah. The last section is on judging versus perceiving. بعدی راجع به قضاوت کردن و پیش بینی کردن. Do you like to plan your moves or go with the flow? آیا دوست دارین که وقتی میخواین یک کار رو در آینده انجام بدین واسش برنامه‌ریزی کنین یا اینکه نه خودتون رو به جریان میسپارین؟ Do you like to plan everything in an orderly way or be more spontaneous? دوست دارین همه چیز رو با شماره 1 2 3 انجام بدین یا اینکه نه براتون فرقی نمیکنه؟ I have a good friend who I've worked with now for almost 20 years. یه دوست خوب دارم که باهاش 20 سال دارم کار میکنم. We are completely opposite on this. خیلی با هم متفاوتیم و کاملا نقطه متضاد همیم. So he is very spontaneous. اون کسی که جز براش فرق نمیکنه چی رو اول انجام بده. He doesn't want to come to a conclusion unless he absolutely has to. اصلا نمیخواد که تصمیم یک نتیجه گیری کنه مگه اینکه خیلی دیگه مجبور باشه. Because he's always thinking there might be a better possibility coming along. چون همش فکر میکنه الان تصمیم نگیرم نتیجه گیری نکنم شاید یک چیز بهتری رو. And others are saying we have the information, let's decide. ولی بقیه مثل خودم اول وقتی که میبینم که اطلاعاتی که لازمه رو دارم سعی نتیجه گیری میکنم. So let's go one more time. از یک بار دیگه. Organized and efficient or flexible and multitask? بیشتر آدمی هستین که دوست دارین یک مسیر ثابت 1 2 3 قشنگ مرتب و با یک سیستم مشخص باشین یا اینکه نه خیلی کارا رو همزمان انجام بدین یا خیلی انعطاف پذیر هستین زیاد ریاضی نیست. Now don't be difficult with our interpreter, all right? Second, planned events or serendipitous or spontaneous events? دوست دارین که برنامه‌ریزی کنین برای کاری که انجام بدین یا اینکه نه هر چیزی که در مسیرتون قرار گرفت. Next, do you find that your stress is reduced by planning ahead or is your stress reduced by allowing for possibilities? وقتی که فکر می‌کنین که اون نگرانیاتون کمتر میشه برای انجام یک کاری وقتی که از قبل واسش برنامه‌ریزی کنین یا اینکه نه فکر می‌کنین نگرانیتون کمتر میشه اگه نتیجه گیری به سرعت نکنین خودتون رو آماده کنین برای چیز جدید. Next. بله. You okay? وقتی که بخواید یک کاری رو انجام وقتی یک کاری رو میخواین انجام بدید دوست دارین از قبل براش برنامه‌ریزی کنید و اینجوری نگرانیتون کمتر میشه که خب روی تقویم بنویسین و برنامه‌تون رو بدونید یا اینکه نه واسه برنامه‌ریزی واسهتون زیاد مهم نیست دوست دارید اون مسیر رو ادامه بدید هر چیزی که اتفاق افتاد رو میپذیرین راحت واسهتون زیاد برنامه‌ریزی اهمیتی نداره. Next, are you settled and decided or open to late-breaking information? آیا آدم ثابت قدم هستین که همیشه تصمیمتون رو گرفتین یا اینکه نه یا آدمی هستین که لزوما تصمیماتتون همیشه ثابت نیست و آماده هستین که هر لحظه یه تصمیم جدید بگیرید؟ Next,
Work before play or work and play go together? دوست دارین اول کار کنین بعد بازی کنین یا اینکه نه هم کار کنین هم بازی کنین That means that you can have fun while you're working. یعنی که بهتون خوش بگذره وقتی دارین کار میکنین یا اینکه نه میخوان کار انجام بدین تموم کنین بعد برین. Other people would say first you have work and then you have fun. ولی بعضی میگن که متاسفانه اول باید کار کنین بعد کار دیگه. بازی نوشته منظورش اینه که یعنی اول دوست دارین کارتون تموم کنین بعد برین بهتون خوش بگذره یا اینکه نه میخوان هم کار کنین هم بهتون خوش بگذره. Next, regular steady effort leads to accomplishment or much is accomplished through last-minute effort. فکر میکنین که اگه به تلاشتون در مدت زمان خاصی همینجوری مداوم ادامه بدین به نتیجه خوب میرسین یا اینکه نه دوست دارین کار رو برای دقیقه 90 بذارین دقیقه آخر فکر میکنین دقیقه آخر بهترین زمانیه که میتونین همه کاراتون رو به خوبی انجام بدین. Next, systematic or spontaneous? بیشتر با یک سیستم خاص ترجیح میدین جلو برین یا اینکه نه اتفاقات همینجوری پخش و پلا هم بذارتون اتفاق بیفته میتونید. Next, schedule or spur of the moment? بیشتر دوست دارین برنامه‌ریزی کنین که یا اینکه نه هر چیزی که در زمان خودش اتفاق بیفته رو میپذیرین. Next is definite selection or possible choices. یک انتخاب که میکنین رو آیا توش ثابت هست که اصلا امکان نداره تغییر کنه انتخابتون یا اینکه نه معمولا فکرتون باز هست برای اینکه اطلاعات جدید رو دریافت کنین و انتخابات جدید بکنین. Next, enjoy finishing or enjoy starting? بیشتر از تموم کردن لذت میبرین یا شروع کردن این ماست. Okay, now we need to do the math. الان جمع بزنیم. So now, what you should be able to do is right here, you should be able to put a letter on each of those 4 lines. الان این حروفی رو که هر کدومش یک شماره داریم رو شماره‌های بیشتر رو میتونید توی این 4 تا جای خالی بذارید. What about the first one? It's equal. Which one? This one is 5, 5. I have to write which letter here, E yes, or I. okay. مثلا ای داشت. اگه واسه این شماره بیشتره ای رو بیان. So, if you have somewhere you had 5 and 5, اگه توی بعضی از قسمت‌ها مساوی کنیم. for example, in the first one, if you have an E or an I both with 5, اگه توی هر کدوم از قسمت مثلا قسمت اول توی قسمت ای و آی هر دوشون 5 بود یعنی مساوی بود شماره هاتون put both letters there. دو تا حروف بذارید. Okay? بله حتما این حروف رو که آخر هر کدوم از جدول رو بودیم که شماره کنارش رو داشتیم شماره هر کدوم که بیشتر بود مثلا اینجا اگه شماره این میشه هر کدوم بیشتره بیایم میذاریم اینجا چند 4 کنیم خواهر الناس آی یعنی بله که خواهر الناس اگه هر کدومش که مثلا بیشتره میذاریم یه دونش رو فقط هر کدوم که شمارهش بیشتره شماره رو نه حرف رو باید بنویسن آره هر کدوم که شمارهش بیشتره رو حرف هر کدوم که شمارهش بیشتره حرفی کنارش رو بنویسید نه خود شماره اگه 5 5 هر دو تا حروف هر دو تا حروف همون جایی که 5 5 داره هر دو تا حروف Okay, how many have put a letter in each of the 4 places? چند نفر تموم کردیم توی هر کدوم از این جا خالی‌ها یک حرف گذاشتیم Any still have questions about this? کسی هست که دوباره سوالی داشته باشه راجع به این که انجام دادیم Because we want to bring you all with us. چون میخوام همتون با ما همراه باشیم سوالی هست؟ جان اگه مساوی شده من هر دو تا رو خوب کنم
One right, and push yourself further. It should be one or the other. Anyway, don't worry. Okay. Now, what we're going to do is, now, you need to make sure that you remember which are your 4 letters. بعد یا سعی کنید که به خاطر بسپارید که حروفتون چی بوده. این 4 تا حروف رو به خاطر سعی کنید بسپارید. And on your back page, you will find your 4 letters somewhere. توی این جدول صفحه آخر 4 تا حروفتون رو بگردید پیدا کنید. یه جایی توی همین مربع. Now, so somebody here has 5 and 5 in all the categories. بعد ممکن یکی هست اینجا که توی همه قسمت‌ها شماره‌های مساوی داره. So what I would encourage you to do برای این قسمت من پیشنهاد می‌کنم که is to push yourself a little harder to be one or the other. سعی کنید که یه کمی بیشتر فکر کنید. ببینید واقعاً مساوی در میاد شماره‌هاتون یا اینکه اگه بیشتر فکر کنید شاید یکیش بیشتر بشه. Because I know what it feels like. When you're doing this, of course all of us feel, you know, it depends. من خودم درک میکنم وقتی که داری همچین آزمونایی رو انجام میدی خب به فکر ما میاد که خب بستگی به شرایط داره نمیتونیم زیاد مطمئن نیستی برای یک انتخاب. So as much as you can choose one or the other. ولی سعی کنید که تو یک ستون باشین. هر دوش رو سعی کنید نباشین. ولی حالا اگر هم خیلی نداره ولی Because if they're all 50-50, it doesn't help us too much. چون که اگه همه‌شون 50-50 باشه زیاد نمیتونه به ما کمک کنه. So, let me ask you this. How many of you are in the top left-hand corner? چند نفرتون توی قسمت چپ بالا هست؟ ISTJ. که حروفش ISTJ هست. کی هست؟ How many? Wonder. Okay. And so, just to review this, so this is a little description, and I want to ask whether this is true of you. یک توضیحی هست راجع به اونایی که حروفشون ISTJ هست و حالا بقیه که میخوام بپرسم برای گرد از شخص که آیا درست هست توضیح یا نه. So these are the most responsible people. اینا آدمای خیلی مسئولیت پذیری هستن. They're doing what should be done. چیزی که باید انجام بشه رو انجام میدن. They are organizer. خیلی خوب برنامه‌ریزی میکنن. Private, trustworthy. آدمای معمولاً شخصی هستن و معمولاً خیلی قابل اعتمادن. They're practical. بیشتر به عملکرد اهمیت میدن انجام میدن کارا رو. They do things according to the rules. با توجه به قوانین معمولاً پیش میرن. Is this true of you? درسته؟ از فرهامرا میپرسن. و فرهامرا گفتن درسته الان فرهاد میگن بهتره از من بپرسین که من فرهادم تایید کردم. So this is when people in this score will be very reliable. کسایی که توی این مربع اول هستن خیلی آدمای قابل اعتمادی هستن. How many do we have in this category? ISFJ. چند نفر با حروف I, S, F و J داریم؟ How many do we have? Several over here. And so, let's just review this. A high sense of duty. خیلی مسئولیت پذیر. Most loyal. خیلی هم وفادار. They are amiable, they get along well with people. خیلی خوبه بقیه کنار میان. Work behind the scenes. معمولا پشت صحنه کار میکنن. Ready to sacrifice. و آماده‌اند که قربانی کنن. Accountable. خیلی میشه روشون حساب کرد. Preferred doing. ترجیح میدن انجام بدن. Is this true? درسته؟ Yes? میگن درسته. You know it's true. Yeah. So after this evening, we should all be able to say, you know, I'm here or I'm over here, you know, and so it will help other people to understand you when you can explain what you're like. بعد از اینکه این الان ما انجام دادیم هر کدوم از شما میتونید یه مربع برای خودتون انتخاب کنید و از بقیه بپرسید که بگین که من این ویژگی رو دارم و از اونام سوال کنید که آیا اونم همینطور فکر میکنن یا نه. Now I'm in trouble. الان یه خورده مشکل دارم. Because I have 14 to go.
من 14 تا دیگه باید از اینا بخونم And I only have 6 minutes. و فقط 6 دقیقه دیگه So I have to speak very quickly. So, you're going to have to find help to interpret your little square. میتونی سوال کنی از بقیه که بهتون کمک کنن که تحلیل کنید این مربعی که شما توش هستید. But let me explain two things which I think will be very valuable to you. ولی بذارید دو تا چیز رو توضیح بدم که فکر کنم به دردتون بخوره. The two middle scores are in some ways the most important. اون شماره های میانی خیلی مهم هستن. How you gather information and how you make decisions. این که همین دو تا آزمون وسط رو میگن که چجوری اطلاعات رو جمع آوری می‌کنید و چجوری تصمیم گیری می‌کنید. این دو تا خیلی مهمه. It's very important for you to give your partner, the people around you, the benefit of the doubt when you are quite different in these areas. خیلی بهتون در روابطتون کمک میکنه که اینکه به اطرافیانتون یا حتی به همسرتون نشون بدین که توی این قسمت‌ها با هم متفاوتیم. You know, it would be a very interesting thing to do this for actually about 3 hours. این خیلی جالب میشه که 3 ساعت مثلا وقت بذاریم و این کار رو انجام بدیم. I'm pushing you quite quickly to do this tonight. مثلا امشب خواستم ازتون که خیلی سریع انجامش بدیم. But I wanted to give you a taste of this. ولی می‌خواستم که فقط یه ایده داشته باشین که چی هست. Because it will allow you to treat each other with a little bit more consideration. چون که این باعث میشه که شما بیشتر اطرافیانتون رو درک کنین. The people around you are not necessarily trying to be difficult. اونایی که اطرافتون هستن سعی نمی‌کنن که زندگی رو براتون سخت کنن. They just are actually different. ولی فقط با شما متفاوتن. How can I make my life count? Well, چجوری میتونم یک زندگی تاثیرگذار داشته باشم وقتی که اینجا هستم؟ we said, first seek his kingdom and his righteousness. میگیم اول ملکوت و عدالت اون رو بطلبیم. And remember that Jesus said, I am come that you might have life and have it to the full. یادتون بیارید که عیسی مسیح گفت من اومدم که شما زندگی داشته باشید و زندگی رو در کاملیت داشته باشید. So as followers of Jesus, this is our starting point. به عنوان دنبال روهای عیسی مسیح اینجا جایی که ما شروع می‌کنیم. But it also helps if you can understand what kind of a person you are. ولی خیلی کمک می‌کنه که شما بتونید بفهمید چه جور آدمی هستید. How you like to contribute. چجوری دوست دارین توی یک جمع کار کنین، عمل کنین. And how you will understand the people around you. و چجوری اطرافیانتون رو میتونین بفهمید و درک کنین. So what I'm looking for here is to help us find a way to be more harmonious together. اینجوری میتونیم سعی کنیم که یه راههایی رو پیدا کنیم که بتونیم بهتر در اتحاد و در همدلی باشیم. Because we're thinking more accurately about ourselves and them. چون که اینطوری راجع به خودمون و راجع به اطرافیانمون تفکر بهتری داریم. I say to every one of you, به هر کدوم از شما میگم not to think of yourself more highly than you should. خودتون رو خیلی بیشتر از اون چیزی که هستی نبینید. But to think with sober judgment. بلکه با یک قضاوت متعادل و هوشمندانه خودتون رو بررسی کنید. And so it's my prayer that you will receive this evening as a kind of gift. من دعا میکنم که این بعد از ظهر شما این هدیه رو دریافت کنین. And you will be saying to yourself, که به خودتون بگین I understand myself a little better. الان خودم رو بیشتر و بهتر میشناسم. And I also can see now why some other people are quite different. و الان بیشتر و بهتر درک میکنم که چرا بعضی از اطرافیانم با من متفاوتن. And so before you get into a dispute with somebody, قبل از اینکه واردش بشین با کسی ask them, what are your 4 letters? اول از وقتی که میخواین باشون یه معامله کنین یا باشون And which of those- اول ازشون بپرسین اون 4 حروفتون And which of those boxes are you in? کدوم مربع ها هستین. How do you prefer to gather information and to make decisions? چجوری ترجیح میدین
تصمیم گیری کنیم و چجوری انتخاب کنیم. Do you like to be very orderly, or are you waiting for the last minute to make up your mind? دوست دارین که خیلی با برنامه‌ریزی عمل کنید یا اینکه تا دقیقه آخر صبر می‌کنید که کارتون رو تموم کنید. Sometimes we just push each other too hard and don't know what we're doing. بعضی وقتا شاید خیلی فشار روی هم دیگه می‌ذاریم بدون اینکه بدونیم داریم چی کار می‌کنیم. Amen? آمین. We're finished. تموم.